Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Мардуми сарбаланди Тоҷикистони азиз, мардуми ғариб, мардуми муҳоҷир, мардуми мусофир, саломи худро ба он модаро, ба он хоҳарои гиромиқадр ки дар муҳоҷирати меҳнатӣ ҳастанд, ба онҳоро мерасонам. худои меҳрубон ҳамаи шуморо, муҳоҷирои меҳнатиро, ғариборо, мусофироро, модарои ғариба, худои меҳрубон муҳоҷирата, ғарибира, мусофира ба шумо осон бигардонад, ризқи рӯзиятона зиёдаву зиёдатар бигардонад. баъз анҷоми кор, баъз анҷоми муҳоҷирати меҳнатӣ, баъз анҷоми ғарибӣ бо сари баланду тани саату мағзи солиму файзу баракату дасти пур ба пеши аҳлу байтона баргаштана насибу рӯзӣ бигардонад. خدای مهربان چه مراد و مقصد و آرزوی نیک در دل دارین با این مراد و مقصد و آرزوی نیکتان خدای مهربان برسانتان. خدای مهربان هر یک و یکی ما در وطنی عزیزمان خاک بگیریم، خاک در کفی دستی ما زر بگرداند. آمین رب العالمین. و خواهان آن هستم که همه تماشابینان محترم، همه بینندگان، همه خلاصه همه کسان مسلمان یک آرزو داریم که همون جنتی فردوس به همه ما لایق بگرداند. الله اکبر. برادران قندم، جوانای محترم، نواسای جان باباش، خواستم این روز یک نواری کنم. نواری من درباره چی؟ درباره آن برادران، آن شهرمردانی که خارج از وطن است و سر و کار بلاگری دارند. من مراجعت دارم، مصلحت دارم، یک گفتنی دارم با شما. خب من گیله کردم که مالش بابا پاش بلوی گور چی در کرده یوتیوب برای برا نمازات بخوان، چه میکنی یوتیوب دا چق چق میکنی، گب گب میکنی، یکم نصیحت میکنی. یک تاش گیله ما کردم، یک تاش روانشناس بخشش نامش خیالم برآمد وای گیله کرد. یک تاش برادر ایدیبک گیله کرد. یک تاش بابای فخردین گیله کرد. یک تای دیگرش رمضان اکا گیله کرد. یک تای دیگرش مثال حاجی جان، حاجی 88 گیله کرد. یک تای دیگرش حاجی کامران شاه گیله کرد. خیر مهاجر گیله کرد. امروز نگاه میکنم دو برادری که هستن که اصلا بیام کاری چی ده که نمیدونم همین برادر کی را میگم رحیم پرادشون همین کانالی همین است، کانالی عبدالله جان بابایوف همین هستن. کانالی اینها رو تماشا کردم، اینها رو هم گیله کردن. وقتی که قوری عبدالله وهاب جان هم اینم نگاه می‌کنم در کامنتاری های یا خیلی کامنتاری های نمیدونم چوی خیلی می نویسن، برای چی می نویسن نمیدونم. اینها رو گیله کردن. و نمایشی دو برادر رو تماشا کردم. همه عبدالله جان بابایوف نگاه میکنم سر تا با پا خدمت میکنه. مثلا مو کابینتی هجومه داره و میکنه تکلیف میکنه بیا هجومه بگیرین که یکی از خطا نکنم سنت های پیش قدیمه ما و شما ممکن سنت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم باشه یا که در این خصوص یکم سخنی گفته باشه انا بخشش و میکنه و هم گیله کرد. حتی در پیشش قرآن موندگی قرآن میگه بیاین بگیرین به پول گفته است. و فیلم فهمیدم درست فهمیدم به پول گفته است قرآن توفه میکنن به پول بیاین چای بخره بیاین خیلی مساج کارهای و چیاشون خیلی چون میدونم متخصصا بگیرین. هوایارم گیله کردن. برادران قنده ما تاجیک هستیم، ما تاجیکستان هستیم، ما مسلمان هستیم الحمدلله، ما تاجدار هستیم. باید در سیمای اینها ما ملت میبینیم، در سیمای اینها شهرمردان وطن میبینیم. اینها میگن همه دا معقول نمیشوه. کسی که گپ میزنه سخن میکنه در یوتیوب همه دا معقول نمیشوه. و علتی کار در این است که برادرها چوه غیبت میکنین، چوه کامنتاریو نخوب مینویسین. خیلی ما دا بنویسیم ما بخشیدم بابا که بخشنده مهربان میبخشیم شما که ما ای خداوند لخشیدن کلام بخشیدن خداوند هدایتتون کنه. اونا خو این مردکم رو وای کنه
همین مرد کدام کمیتریو بد بنویسین کار خوب نمیکنه چون توجیه خیلی که دیگه میلت هم خیلی ازبک هم خیلی و قزاق قرقیز و یورم هم خیلی دیگه میلت هم خیلی چون پس میزنین ما درد علامو میکنم مغز استخوانو میسوزه پس میزنین دیگری توخی و یا دیگری چون پس میزنین ما توجیه اوخی ناموسی توجیکی هرسی توجیکی و وطن دوستی و وطن مادر هرسی توجیکستانی عزیز که خداوند با ما نصیب کردگی های یک گوشه دیاره که هست یک گوشه بیشتی های بیشت آسو های که ما گم بزنم شما باور میکنه حقیقتا باور که این گوشه من مثال ها میبیارم وقتی که من فیض‌آباد رفتم فیض‌آباد گلتپه رفتم ای بچه خدا در بخشیش که من همین قمفهم بیشتر میگوی بود هوای تازه هست بود هوای تازه هست کوساران نگاه که آسمان بوس هست چقدر مثال خداوند معجزه‌اش خداوند وحدانیت خداوند مثال نشون میتونه کوه و این مثال منظرها هست سیب ای سر تا بپا شکسته که سیب هست سیب نگاه که چقدر سیبا هستن سیب سرخود کبوتوس زرد تمام نمودی سیب هست و دو قدم اس میره اصل هست آبای مصطفی اومدگی هست ای بچه بیشتر صبح بگیم ما خطا نمیکنیم یکی از نشانهای بیشتر خطا نمیکنیم وقتی که ما رفتیم در حج رفتیم ولی ما میگن بابا ایجا گید وقت من شما رو شیراشا گم بزنم شما که بفهمین شما وقتی که حج در رفتم ما دیدم گفتم که فانتان اومده فانتان ریخته از کوسور فانتان ریخته گفتم وقتی حج فانتان گفت برادر قند من این فانتان گفت ناسوس کچاتش میکنه این فانتانی رومید نیست یا که فانتانی بدخشان نیست بدخشان رو برای بدخشانی ها ما سخنهای خوب گفتنی هستم این فانتانی اوجا نیست این منظرها نیست او چی گفتی هم مرد چی بالاتون شده نیم چی بالاتون شده که هم دیگری تامید پس میزنه و پس نزنه چو پس میزنه نه ای بچه پس نزنه گمانی بد نکنه پس نزنه اومد کمیتریو بده یک گپای برسه که میگم مایل شو که شما بابا را برای اون چی نقض ببینه که بابا اختون نقض ببینه اگر برای نشناسی تو ندونی تو بر بابا اخت نقض ببینه قطعی بابا اخت مثال هفتهش میکنی جنگ قطعی پدری خود هفتهش میکنی جنگ میگه بابا یا بابا بگونه هر گپش میگو او چوی برادر را هر گپ میگی چو گمانی بعد میکنی مد همه یک بلوگرو همش یک مقصد دارن و کمیتری چی بالاتون شده کمیتری خیلی منویسه نخید نصرانه هم بچه کارم که شما وای کردین وایران کردین همو رو میگن که داشنو میته حقا میگم همو رحیم پرادرشون همو رو ما که ما وای کردم گفتم بینم که ویدیوشا پادپیسات کردم گفتم بینم هم برادرم و ما ویدیو بسیار دیدن نمیتونم برای که آنتن مگافون جانمون است برای هم برادری قندمان رشته سخن دراز نمیکنم گپو بسیار خدا نگهبانتون باشه هیچ وقت ملت پس نزنین هیچ وقت سرزمین تاجیکستان رو پس نزنین که مرا درد و علم میکنه تاجیک بودن ما تو ایزو میکشه صحبت بسیار صحبت باقی خدا همتون در پناه خدای مهربان نگهبان باشه و همون جنتی که خداوند مهربان وعده کرده رسول اکرم صلی الله علیه و وعده کرده جنت الفردوس نصیب هممون بگردون آرزوی ما همین زنده و سربلند باشید برادران قندم